این لحظات سخت و البته غرورآفرین و در این نبرد مقدس والا و پرشکوه دوشادوش و همراه شما باشم. البته که تمام روح و روانم اونجاست. وقتی که اجساد پاک و مطهر سیاوش و حنیف عزیزم رو دیدم، غرق در حسرت شدم که چرا در اونجا نبودم تا در کنار برادرانم حسن و علی و خواهرانم شایسته و عاصفه با اون پسران عزیزم وداع کنم. چرا در اونجا نبودم تا در آخرین وداع مهرداد، امیر، فردین، محمد رضا، حسین، علی رضا، مهرداد و سایر شهیدان بتونم نماز بخونم؟ چرا در اونجا نبودم تا خودم زخم‌های تک تک شما رو مرهم بگذارم؟ و صدها چرای دیگر. سلام بر شما که شرف ملت ایرانید و درود بر اسرایی که مجروح و بیمار گروگان هستند. حقا که شما از نسل خجسته مسعودین. بله، از نسل اوست که این همه رشادت، ایمان، قدرت و ظرفیت انسانی ظهور میکنه. خدایا به من هم این موهبت را عطا کن تا در بزرگترین نبرد آزادی، در مهمترین سنگر دفاع از مردم ایران و در حساسترین دژ نگاهبانی از شرافت و پایداری در کنار اشرفی ها باشم. اون هم در زیر بارانی از خاک، در زیر رگبار گلوله ها و سنگ ها، زیر ضربات باتون، تبر و چماق و میله های آهنی، در برابر شلیک گاز اشکاور و نارنجک و آب جوش، در مقابل خودروهای زرهی که برای زیر گرفتن ساکنان اشرف هجوم میارن، و در برابر حمله لودرهایی که مجاهدین رو مانند تلی از خاک برداشته پرتاب میکردند و بعد بر فرق آنها میکوبیدند. زهی وقاحت و بی‌شرمی. همین یک ساعت پیش خبر رسید که 32 مجاهد مجروحی رو که از روز سه‌شنبه گروگان گرفته شده بودند، از نزدیکی اشرف به جای نامعلومی منتقل کردند. حتما برای شکنجه های بیشتر، برای سربنیست کردن یا استرداد، یا اینکه قربانی رو به جای جلاد محاکمه کنند. اونها رو در این مدت در یک اتاق 3x4 حبس کرده بودند و شکنجه می کردند. حتما شنیدید که از 4 گروگان مجروح دیگر هم که اصلا اثری و خبری نداریم و نیست. این همه بیرحمی رو راستی با چه کلماتی میشه توصیف کرد؟ و در مقابل اون همه رشادت و پایداری رو با چه زبانی میتوان توصیف کرد؟ همینقدر بگم که چه سعادتی بالاتر از این و چه مظلومیتی بیشتر از این. راستی که شما با همه شجاعت و صلابت و خلوص و پاکی و با همه صدق و فداکاری، چه قله‌های رفیعی از آرمان حقتون رو بارز کردید. خوشا به سعادتتون. و
چه با شکوه مظلومیت این مقاومت رو نشون دادیم و حق مردم ایران رو برای مقاومت یک بار دیگه در مداری نوین اثبات کردید. همچنین چه چاهای باطل و عمیق و بی انتهایی از شقاوت و وحشیگری آخوندها و سفلگی مزدورانشون رو در عراق برملا کردید و به حق دنیایی رو به لرزه درآوردید. وجدانها رو بیدار کردین و فریاد دردهای یک خلق محروم رو به گوش همه جهانیان رسوندید. بله، این است قیام سرخ فام اشرف، پرشکوه ترین حماسه تاریخ آزادی مردم ایران. کسانی که میپرسن دختران و پسران دلیر ایران در قیام های سراسری این همه بیباکی و جسارت رو از کجا آوردند، به اشرف نگاه کنند. با الهام از چنین پیشتازانیه که چنان قیام کنندگانی به پا میخیزند. ترجمان مقاومت اسطوره‌ای اشرف این است که پایداری و قیام برای آزادی سر ایستادن ندارد، ولو قیمت آن هر چه که می‌خواهد باشد. رژیم ولایت فقیه نه در اوین و کهریزک یا در خیابان‌های تهران و بهشت زهرا تونست از پس مردم به جان آمده بر بیاد، نه در اشرف یارای مقابل با مجاهدین رو داره. و چه گواهی بالاتر از این که تلسم ولایت فقیه در هم شکسته. بله، این است کانون استراتژیکی نبرد ملت ایران، اشرف پایدار و خونچکان. راستی چرا رژیم ولایت فقیه در بحبوحه قیام های سراسری مردم ایران ایادی دست نشانده خودش رو در عراق به این حمله سبعانه علیه شهر اشرف موظف کرد؟ به این دلیل که موضوع اشرف همون موضوع قیام مردم ایران برای آزادیه و قیام برای به زیر کشیدن ولایت فقیه خوناشام دقیقا همون اشرفه که در سراسر ایران گسترش پیدا کرده. چند ماه پیش که خامنه‌ای به مقام‌های ارشد عراق از جمله همین نوری مالکی دستور انهدام هرچه سریع‌تر اشرف رو میداد، برای جهش دادن دیکتاتوری اسب‌هاش رو زین کرده بود. بنابراین مقدم بر هر کار دیگه‌ای می‌خواست تهدید اصلی موجودیت رژیمش یعنی شهر اشرف رو از سر راه برداره. اما این بار فرق می‌کنه. این بار در نقطه شکست و درماندگی در برابر قیام‌های مردم ایران خامنه‌ای به اشرف حمله می‌کنه و این چنین چنگ انداخته. اون روز خامنه‌ای یک اشتباه بزرگ مرتکب شد و امروز اشتباهی صد بار بزرگتر، چون هم دست نشانده خودش در عراق رو مفتزه و منفور کرده و هم